سلام، امروز یه آموزش خیلی خوب داریم. میخوایم یه پیرهن راحتی آموزش بدیم. تو این جلسه الگوشو میگیم. یک پیرهن خیلی ساده است که حالا از قسمت کمر جدا میشه و پایینش چی میخوره. شما میتونید این رو طبق سلیقه خودتون یقش و یا آستینش یا هر کدوم رو طبق سلیقه خودتون تغییر بدین که حالا اینو تو توضیحات من میگم. حتی میتونین آستین بلندش کنین، به صورت پیرهن مانتویی استفاده کنین و یا آستین حلقه‌ای کنینش. حالا اینو من توی توضیحاتش کامل همه رو میگم بهتون. ژینوس هستم با سفت‌سال خیاطی به روش مولر در خدمتتونم. بریم که این آموزش رو بعد کنیم. خب من اینجا الگوی بالاتنه رو دارم. حالا میخوام روش تغییرات رو انجام بدم. من از الگوی اساس بالاتنه بدون با پنس استفاده کردم. مال من همراه با پنس. شما خواستین میتونین بدون پنس استفاده کنین، فرقی نمیکنه. من ترجیح میدم با پنس باشه چون دوست دارم که قسمت بالاش یه مقدار شکیل تر توی تن قرار بگیره. به خاطر همین از با پنس استفاده میکنم. پنس سرشونه رو اول از همه انتقال میدم به پنس زیر حلقه یا پنس پرازری. اینو الان من انتقال میدم اینجا. خب پنس رو من انتقال دادم به زیر حلقه. قد رو به هر اندازه‌ای که میخواین بلندش میکنین. حالا ما میخوایم این پیراهن رو از کمر جدا کنیم. ببینید خط کمر اینجاست، ولی برای اینکه اضافه گوشش هم گرفته بشه و گوشهای کمر پایین نیفته، ما از خط کمر 1 سانتی به سمت بالا میریم و به نوک پنس وصل میکنیم. اگر اینجا پنس هم نداشتین، شما میتونین به 1/3 این خط، 1/3 انتهایی این خط بخوابونینش روی زمین. من الان اینو میکشم. ببینین 1 سانتی از اینجا میایم بالا و اینجا رو با یک خط که هلالش به سمت داخل باشه میتونین با پیستوله وصل کنین. اینو میخوابونین اینجا روی این خط. این از اینجا برش میخوره و این قسمتی که من هاشور میزنم، این قسمت دوریز میشه. این باعث میشه که گوشه کمرتونم یعنی گوشه لباس پایین نیفته و گوشه هاش اضافه نده. خب حالا قسمت بالا و پایین از هم دیگه جدا میکنیم و اون قسمت قرمز دوریز میشه. ببینین الان اینو من اینطوری جدا میکنم. این قسمت هم که دوریز میشه به این حالت. برای قسمت بالاتنه اگر که شما خواستین آستین بدین، از زیر حلقه 2 سانت میایم پایین و یه مقدار حلقه رو گشاد میکنیم. ببینین الان 2 سانت من بیام پایین به اینجا و اینو به این حالت حلقه رو گشاد میکنم. سرشونه رو چک میکنین. اگر اضافه داشت اضافهش رو اینجا میگیرین. حالا مثلا اگر اینجا 1 سانت اضافه داشته باشه به این حالت من میگیرم و سعی میکنم از این خط بیرون نزن. این قسمت پایینم که 2 سانت ما آزاد کردیم. خب یقه رو یه مقدار ما باید باز کنیم. من چون اینجا میخوام یقه طبق این مدل تقریبا کیپ باشه، فقط 1 سانت از سرشونه باز میکنم و 3 سانت از وسط جلو. اینا رو قسمت اولش رو یک کوچیک حالت صاف میدم، یعنی حالت گونیاست، بعد به این قسمت وصل میکنم. خب این هم میشه یقه ما. حالا شما یقه رو هر مدلی که خواستین میتونید طراحی کنین، میتونید هفت کنین، میتونید حالا شکاری روش بذارین، هر طور که دوست داشته باشین، یا یقه مردونه بدین روش. میخوایم حالا اینجا ما دگمه خور اضافه کنیم. برای دگمه خور ببینید خیلی اشتباه میکنن، میان از اینجا وقتی میان بیرون از دو طرف میان بیرون و این CF جلو به هم میخوره و دقیقا روی هم قرار نمیگیره. یا ما باید 1 سانتی از این کم کنیم و 3 سانت بریم بیرون، یا اینکه الان 1 سانتی انگار داخله و 1 سانتی میریم بیرون. 1 سانتی برای این کافیه. 1 سانتی میریم بیرون از پایین و بالا و 3 سانت هم اضافه میذاریم برای سجافه ما. خب ببینید من این نوک قیچی کردم، فقط نوک این قسمت رو که قسمت سجافه باید 1 سانتی بالا ببرین که وقتی که ما برمیگردونیم سجاف برمیگرده دیگه. اگه برمیگردونیم این قسمت کم نیاد، یعنی این قسمت کامل بیاد روی این قسمت نوکش رو یه مقدار بالاتر میبریم. میتونین تا 2 سانت هم بالا ببرین، اگر اضافه بود بعداً قیچی کنیم. خب ببین اگه به حالت قبلی باشه و سجاف رو به این قسمت جلو یه تیکه داده باشیم دیگه، این دور تا دور گردن رو
باید نوار اوریب بدیم. ولی اگر میخواین سجافتون یه تیکه باشه، اون سجاف قسمت جلو رو نمیدین، فقط دگمه خور میدین. از این پایین حدود 5 سانت میایم بیرون، از سرشون هم 4 سانت. اینا رو تا بالا، تا این قسمت، تا نزدیک طوق گردن همون 5 سانت رو میاد. اینجا رو هم با یه هلال به هم وصل میکنین، اینو پوستی میندازین و این سجاف رو ور میدارین. برای قسمت پشت هم که باز دوباره هر مقداری که شما اینجا سرشونه اینجا رو گرفتین، سرشونه پشت هم میتونین همون مقدار بگیرین و به وسط پشت، حالا وسط پشت رو میتونین اینجا رو 4 سانت گرفتین، اینجا رو 5 6 سانت در نظر بگیرین، به هم وصل کنین. این قسمت هم پوستی بندازین که این سجافا رو که بعداً به هم میندازین به یک اندازه باشه. اینا رو پوستی میندازیم ور میداریم، بعداً روی لباس در میاریم. خب حالا میخوایم قسمت پایین رو تغییرات روش انجام بدیم. قد رو اگر خواستین که بلندتر میکنین برای پیراهن، یه مقدار عوض‌مون رو باید بدیم به قسمت پهلو. ببینیم من الان اینجا 6 سانت در نظر گرفتم، حالا 6 تا 8 سانت میتونید در نظر بگیرین و به قسمت پهلو، به خط پهلو وصل کنین. ولی اگر شما خیلی این عوضمان رو بخواین زیاد بدین، عوضمانایی که فقط تو قسمت پهلوان معمولا لول میشن، اگر مقدار زیاد باشه لول میشه میره به قسمت داخل و خیلی خوب وا نمیسته. اگر شما عوضمان بیشتر بخواید بدین، بهتره که برش بدین و توی قسمت‌های برش عوضمانای زیادتر رو بدین. حالا بعضیام عوضمان شکسته میدن که من اونم امتحان کردم، اونقدر خوب وا نمیسته. ولی اگر شما بخواید خیلی فقط پایین اضافه باشه، باید برشایی بدین که فقط این الگو رو از قسمت پایین باز کنین، یعنی بالا باز نشه، اینو تا 1 میلیمتری بالا قیچی بزنید، بعد طوری اینو باز کنین که فقط قسمت پایین باز شه. ولی الان اینجا ما بالا چینم داریم که دیگه احتیاج نداریم که، یعنی مدلمون طوری نیست چون قسمت بالا چین داره. به خاطر همین فقط من پهلو رو 6 سانت عوضمان میدم و به خط پهلو وصل میکنم. معمولا به خط باسن یا به هر جایی که ختم میشه معمولا به اونجا میره. الان من میکشم. خب ببینین الان این عوضمان یا اضافه که ما به پهلو دادیم، باید این خطی که جدیده با این خط مساوی باشه. الان من اینجا رو اندازه میگیرم، هر چقدر بود الان اینجا باید به همین اندازه باشه. یک کم پایینش اضافه داره، این به خاطر اینکه این گوشه‌ای که شما عوضمان دادین پایین نیفته. این گوشه رو گردش میکنیم. خب حالا برای قسمت وسط جلو یه مقدار چین میخوایم بدیم که این چین پخش میشه توی این قسمت. ولی من الان این به قسمت وسط جلو دادم که حالا بعداً پخشش میکنیم تو کل این قسمت. 10 سانت من اومدم بیرون و از پایین و بالا مساوی و اینو یه خط کشیدم. این 10 سانت بعداً چین میشه و پخش میشه تو این قسمت. خب الان اضافه رو من 10 سانت دادم. شما میتونین تا 15 سانت هم اینو اضافه کنین، به خاطر اینکه این 10 سانت روی 1/2 بالاتن است و اگر روی کل بالاتنه این 20 سانت میشه. به خاطر همین 10 سانت کافیه. شما میتونین نهایتش تا 15 سانت اینو ببرین بالا که این چین پخش میشه توی قسمت جلو. خب حالا میریم سراغ قسمت پشت. اول پس حلقه پشت رو میبندیم. این الان اینجا این پنس بسته شد. حالا این خط هم اصلاح میشه از قسمت بزرگترش، یعنی کم نمیشه از کار و این به اینجا وصل میشه. خب حالا یقه قسمت جلو رو ما از قسمت سرشونه 1 سانت باز کرده بودیم. هر مقداری که باز کرده بودیم اینجا هم باید همون مقدار از اینجا باز بشه، چون دقیقاً سرشونه باید روی هم تطبیق داشته باشه دیگه. این باید 1 سانت از اونجا باز شده بوده، 1 سانت هم از اینجا باز میشه. توی قسمت وسط پشت هم من نیم سانت باز میکنم. نیم تا 1 سانت میتونین از وسط پشت بیاین پایین. حالا باز اینم دل بخواهی مقدار بازی پشت، ولی برای این یقه‌ای که کیپه من نیم سانت بیشتر باز نمیکنم. اینو با 1 هلال وصل میکنم. خب قدش رو اگر خواستین بلندتر کنین، عین همون قسمت جلو بلند میکنین. حالا میخوایم از کمر جدا کنیم. دوباره عین قسمت جلو 1 سانت و نیم از خط پهلو میایم بالا و با 1 خط هلال یا با پیستوله
اینو به سر پنس وصل میکنیم. اگرم پنس نداشتیم هلالش به سمت داخل باشه. اگرم پنس اینجا نبود به 1/3 قسمت پشت، 1/3 آخر پشت اینو وصل میکنیم. این قسمت دور ریز میشه به خاطر اینکه گوشه ها پایین نیفته. ببینین الان اینو من از اینجا جدا میکنم، این قسمت دور ریز میشه. برای قسمت بالاتن من این اضافه قسمت پشتم گرفتم. کار دیگه هم که باید بکنیم عین همون 2 سانت برای حلقه اومده بودیم پایین و مقدار سرشونه رو با مقدار سرشونه خودمون تطبیق میدیم. سرشونه‌مون مثلا اگر 13 بود حالا میخوایم کم کنیم، اگر مقداری هم میخواد کم کنه از اینجا کم میکنیم و به این نقطه وصل میکنیم. از قسمت کارور کم نمیشه، به اینجا وصل میشه و اینجا هم به این قسمت. اینا رو میتونیم با پیستوله هم وصل کنیم، اینطوری اصلاح میشه. مقدار سرشونمون برای چک کردن چک میکنیم و این مقداری که قرار بوده کم بشه کم میشه. اگرم که اضافه نداشته باشه که خب از سرشونه کم نمیشه و فقط از قسمت حلقه با قسمت حلقه جلو تطبیق پیدا میکنه. خب اینم از الگوی بالاتنه اصلاح شدهمون که برای پیراهن یا پیراهن مانتویی استفاده میکنیم. این الگو یک آستین هم بهش متصل میشه که از آستین ساده استفاده میکنیم. من آموزشش رو قبلا گذاشته بودم، لینکش هم اینجا میذارم. برای کشیدن آستینم که بعد از اینکه ما کف حلقه رو اندازش رو مشخص کردیم پایین تر اومد و حالا سرشونمون هم با اندازه شخصی تطبیق دادیم و حلقه ها رو کشیدیم، ما میتونیم دور تا دور حلقه ها رو اندازه بگیریم و همچنین ارتفاع حلقه ها رو هم اندازه بگیریم. جمع ارتفاع حلقه و دور تا دور حلقه رو هم میخوایم برای کشیدن آستین، اینا رو هم اندازه میگیریم و آستین رو میکشیم. این میشه از الگوی ما. اگر که شما خواستین اینو آستین کلن حلقه‌ای باشه و آستین بهش ندین، بهتره که اصلا کف حلقه رو پایین نیاین. اگر بخواین خیلی هم پوشش داده بشه زیر بغلتون، میتونین حتی 1 سانت هم بریم بالا، از کف حلقه بریم بالاتر از اون اندازه قبلی که بوده، بریم بالاتر تا کامل این حلقتون پوشش داده بشه. ببینیم ما الان اینجا رو 2 سانت اومدیم پایین، ولی برای آستین حلقه‌ای پایین نمیاییم مثلا، چون خیلی دیگه این قسمت باز میشه و حتی بعضی وقتا 1 سانت هم میریم بالا اگر کامل بخوایم پوشش داده بشه. سرشونه هم از سرشونه خود شخص 1 سانت هم کمتر میکنیم برای آستین حلقه‌ای. اگر کسی خواسته باشه آستین حلقه‌ایش یعنی اون قسمتی که روی سرشونه قرار میگیره باریک‌تر باشه، باز هر مقداری که میخواد میتونه کم کنه، ولی از اندازه خود شخص دست کم 1 سانت باید کمتر باشه تا اینجا دیگه به قسمت آستین، چون آستین نمیخواد وصل شه دیگه. اینو به این صورت اصلاح میکنین. اگرم خواستین آستین حلقه‌ای با این پیراهن میدوزین. حالا توی سری بعد ما آستین دوختش رو انجام میدیم. خب الگو کشی رو انجام دادیم. اگر مشکلی یا سوالی دارین حتما کامنت بذارید، من پاسخ میدم. سری بعد میخوایم توی قسمت بعدی برش و دوخت رو انجام بدیم. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه